کافر همه را به کیش خود پندارد. ببینید، ما روایات فراوانی داریم که خیلی از انبیا وقتی که گرفتار می شدن متوسل به ائمه ما می شدن، یا خدا را قسم می دادن به حق ائمه اطهار سلام الله علیهم اجمعین. اون قصه توبه آدم معروفه، یا حمید و به حق محمد، یا عالی و به حق علی، یا فاطر و به حق فاطمه، یا محسن و به حق الحسن، یا قدیم الاحسان به حق الحسین، که قرآن هم به اجمالش اشاره میکنه. فتلقا آدم و من ربه کلمات فتاب علیه. علت پذیرش توبه آدم بعد از 300 سال گریه کردن این بود که یک کلماتی رو از خدا دریافت کرد. اون کلمات همین کلماتی بود که عرض کردیم، یعنی توسل او در واقع به پیغمبر و امیرالمومنین از زهرا و امام حسن و امام حسین بود که باعث آمرزش او شد. آنچه که این آخوند برای نسبت شرک به انبیای الهی به آن استدلال می کند، آیه 37 سوره مبارکه بقره است. فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَّبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. سپس آدم از پروردگارش کلماتی را دریافت نمود و الله توبه او را پذیرفت. همانا الله بسیار توبه پذیر و مهربان است. کتب تفسیر معتمد نزد اهل سنت و شیعه از مفسرین بزرگ اسلام چون ابن عباس، حسن بصری، سعید ابن جبیر، مجاهد و غیره نقل کرده اند که مراد از کلمات در این آیه همان کلماتی است که در آیه 23 سوره اعراف ذکر شده است. قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آن دو یعنی آدم و حوا گفتند پروردگارا، ما بر خود ستم کرده ایم و اگر ما را نیامرزی و بر ما رحم نکنی از زیانکاران خواهیم بود. راست گفتند که کافر همه را به کیش خود پندارد. آنچه آدم علیه السلام برای پذیرش توبه خود به آن متوسل شده است، مناجات خالصانه با الله متعال و طلب بخشش از اوست. اما آخوند رافضی برای توجیه شرک خود و مذهبش با ذکر روایاتی ساختگی و دروغین که هیچ پایه و اساسی ندارد، سعی می کند تا پیامبران الهی را هم کیش خود و مشرک نشان دهد. قل افغیر الله تأمرونی اعبد ایها الجاهلون ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین بل الله فاعبد و کن من الشاکرین و ما قدر الله حق قدره والارض جمیعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. بگو ای نادانان، آیا به من دستور می دهید که غیر از الله را بندگی کنم؟ و به راستی که ای پیامبر، به تو و به پیامبران پیش از تو وحی شده است که اگر شرک بورزی به طور قطع
عملت نابود و تباه می شود و از زیان کاران می گردی، بلکه تنها الله را بپرست و به فریاد بخوان و از سپاس گزاران باش و الله را چنان که سزاوار بزرگی اوست ارج ننهادند و روز قیامت سراسر زمین یک بار در مشت او قرار دارد و آسمانها با دست راست او در هم پیچیده می شود. او پاک و منزه است و از آنچه شریکش می گردانند برتر است. Mm-hmm.